سلام بچه ها، ما میخوایم بریم سراغ دوخت روز برجسته. ببینید شما اگر که تورتون سفید بود نیازی به لایه آبشور نیست، چون طرحتون رو وقتی با خودکار حرارتی بکشین یا با ماژیک مشخص میشه از روی تور سفید. ولی اگر تورتون رنگی بود و خواستین کارتون رنگی باشه، حتما چیز کنی لایه آبشور، ترتون رو روی لایه آبشور بزنین، بعد وصل کنین به تور و دوخ بزنین. ببینی الان من نخم چه دوبار در اومد از کارم. خب باید خیلی یواش بکشین که در نیاد، چون لایه آبشور کمی سخته که حالا ببینی که نخ در میاد. یک حالت گره ما نمیزنیم، یک کوک میزنیم و شروع میکنیم به ساتندوزی. نکات ساتندوزی هم که چندین بار براتون گفتم، روی خط باید حرکت کنین. وقتی مثلا از پایین میایم به بالا، باز از پشت باید برگردین، دوباره بیایم پایین، باز دوباره بالا، پایین، بالا، پایین، بالا. یعنی پشت و روی تور ما باید یکی باشه. نباید که مثلا اگر از پایین میریم بالا، باز برگردین، از رو بیایم پایین دوباره بالا. یعنی تور، وقتی دوخت تور رو دارین حتما، یا ساتندوزی دارین حتما، باید این مثل یک گردش میمونه، گردش رو رعایت کنین. حتما باید روی خط باشه و باید رعایت کنین. اولین کاری که ما برای این دوخت میکنیم، شما باید دور این دور دایره رو بیاین کوک برگشتی بزنین. خب بعد شروع میکنین به ساتندوزی، که من تو طی فیلم دیگه صحبت نمی کنم و شما میبینین که من شروع کردم و ادامه کار رو دیگه خودتون میدوزین. ولی نکتهش اینه که خط دایره شکل طرحمون رو با کوک برگشتی دورگیری میکنیم، بعد شروع میکنیم گلبرگ ها رو به روشی که گفتم ساتندوزی میکنیم. روی خط بالا پایین نباید باشه، نخا حتما کنار هم باشه، فاصله نباید باشه، صاف باید باشه و اینکه گردشی باشه، یعنی تور رو وقتی روش دوخت میزنین گردشی باید باشه. این نکاتش بود و همینجور به صورت فیلم ادامه میدیم و تا آخر کار دیگه نکته دیگه ای نمیمونه. شروع به دوخت میکنین.
خب بچه ها اینجا که لایه آبشور رو شستیم از تور در میاریم، دوختمون که کامل شد از تور در میاریم و شروع میکنیم دورش رو چیدن. سعی کنی یه جوری بچینین که نخا چیده نشه. خب بچه ها ببینید، اینو من به این صورت برش دادم، دور تور و دور دورش رو بریدم. بعد جهت اطمینان شما میتونین دورش رو حالت فندک بگیرین که تورها بچسبه و باز نشه. میتونین هم انجام ندین همون با همون تورهایی که، ولی خیلی باید دقت کنین که نخهاتون رو نچینین. خب به این صورت ما شروع میکنیم اینو چرخوندن دوره همدیگه. و نهایت کار روی این قرار میگیره. به این صورت میشه و میتونی شلتر هم انجامش بدین که این یکم حالت بازتر به خودش بگیره. وسطش هم میتونستین با یه رنگ دیگه بدوزین و بعد آخر کار میتونین که خب بیاین مثلا این گوشه کارتون اینو دوخت بزنین، یا وسط کار مثلا بیاین اینو دوختش بزنین. حالا ما میام دوخت میزنیم. هم به همین صورت چند تا دوخ میزنین و به کارتون متصل میکنین. الان متصل شد دیگه.